اول ویدیو سکوت کردم تا شما صدای تردی این بامیه عربی رو گوش بدید. تردی و نرمی و پر از عطر و طعم بودن این بامیه به کنار، اون چیزی که باعث شد من عاشق این بامیه بشم و ویدیوشو داخل پیج برای شما بذارم، کم شیرین بودن و کم روغن بودن این بامیه بود. یه شیرینی خیلی ملایم داره و بسیار عالی و دلچسبه. بریم که با هم درستش کنیم. برای تهیهش 1.5 پیمانه آرد رو به همراه 1 قاشق غذاخوری خمیر مایه و 1 قاشق غذاخوری شکر مخلوط میکنیم. بعد از اینکه کامل با هم مخلوطش کردیم 1 پیمانه آب گرم رو کم کم به این ترکیب اضافه میکنیم و همش میزنیم. آب رو تا جایی بهش اضافه میکنیم که بافت خمیرمون به این حالت که داخل ویدیو میبینید برسه. روی خمیر رو سلفون میکشیم، داخل محیط گرم قرارش میدیم و اجازه میدیم که حجم خمیر 2 برابر بشه. اینجا تقریبا بعد از 1 ساعت خمیرم حجمش 2 برابر شده و کاملا پف کرده. حالا با لیسک یا قاشق پف خمیر رو میگیریم. ببینید غلظت خمیرمون باید به این حالت باشه، نه زیاد سفت نه زیاد شل. اگه سفت بود بهش 1 مقدار آب اضافه کنید، اگه شل بود 1 مقدار بهش آرد اضافه کنید. ماسوره مورد نظرتون رو داخل قیف 1 بار مصرف قرار بدید و از خمیر داخل قیف بریزید. در آخر بامیه ها رو داخل روغنی که داغ شده پایپ میکنیم و سرخشون میکنیم. زیر شعله گاز باید متوسط باشه که بامیه ها داخلش هم کاملا پخته بشه. یه خوبی که این بامیه داره این هستش که بعد سرخ شدن روغن اضافی به خودش نمیگیره. بامیه های خوشگلمون سرخ شدن. تا من بقیه بامیه ها رو سرخ میکنم، اگه این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانال رو اگه سابسکرایب ندارید سابسکرایب کنید و هر نظر و پیشنهادی دارید برای من کامنت بذارید. بعد از اینکه همه بامیه ها رو سرخ کردیم و روغن اضافهش رو گرفتیم، شهدی که درست کردیم و سرد شده رو روی بامیه ها میریزیم. آموزش این شربت بار درجه 1 هم داخل پیج گذاشتم براتون. هر چقدر از تردی و خوشمزگی این بامیه ها بگم کم گفتم. اینم از نتیجه نهایی بامیه های عربی ترد و خوشمزه ما. اینجا من یه دونه از بامیه ها رو از وسط براتون نصف کردم که ببینید اصلاً به خورد شهد نرفته و خیلی خیلی شیرینی ملایم داره و فوق‌العاده لذیذه. جای تک تکتون خالی.